آتان آتان اینم مرد منه. آتان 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 قلبون شکل ماهه، قلبون شکل ماهه. آتان ماما، آتان پسر طلا، پسر ماما، آقا پسر. ماما بد جای بایسته. آتار بچم با اون وضعیت اومد تو این خونه. هر روز من از این بچه عکس گرفتم، هر روز من پست گذاشتم. بعدش خرم اومد،
هر روز من از این بچه عکس گذاشتم، فیلم گذاشتم، تمام کارهای درمانیشو هر روز من پست گذاشتم. هر روز مردم تو خونه من بودن، به روز و به لحظه من گزارش کار میدادم. همه در جریان طول درمان این بچه ها بودن. همه دیدن آتار من حالش خوب شد، آتار من مرد خونه من شد، سالم شد. چطوری من میام بچه هایی رو که با خون و دل زحمت کشیدم، از آب و گل درشون آوردم، هر روز من از اینا عکس گذاشتم، گزارش گذاشتم، چجوری من میام اینا رو خودم با دست خودم میکشم؟ کدوم آدمی میتونه این کارو بکنه که من بتونم این کارو بکنم؟ بعد تازه تو خونه خودم. خب مگه من دیوونم یه همچین کاری بکنم؟ مگه واقعا دیوانه باشم من یک همچین کاری کرده باشم؟ بچه هایی رو که من اینجوری زحمتشون رو کشیدم و بیام بکشمشون که چی بشه؟ مگر به غیر از این که برای من بدنومی داره؟ مگر به غیر از این که خونه من میره زیر سوال؟ اما من بهتون میگم چرا این اتفاق افتاد. دقیقاً بلافاصله بعد از این که با این خانوم من دعوام شد، از سر 1 میلیون دعوام شد و توی فیسبوک بهش توپیدم و تمام سگ‌هایی رو که 1 سال آورد تو خونه من دونه دونه عنوان کردم. گفتم اینا سگایی بوده که این خانوم تو خونه من آورده. 1 ریال پول من بابت این سگا نگرفتم. اینقدر پول از من گرفته، اینقدر سر من کلاه گذاشته، این کارا رو با من کرده، این رفتار رو با من داشته. بلافاصله بچه های من به صورت مشکوک باید بمیرن. قبل از اینکه بچه های من کالبد شکافی بشن همه جا شایعه کرد که اینا پاروا گرفتن. قبل از اینکه کالبد شکافی بشن اون از کجا میدونست اینا پاروا گرفتن؟ چرا کلمه پاروا رو برد؟ خرم من کالبد شکافی شد. جواب کالبد شکافیش تو پیج پناهگاه مازندران همچنان هست. مسمومیت شدید، مسمومیت شدید. 8 تا سگ اون زمان تو خونه من بود، 8 تا سگ. چرا هیچ کدوم از این سگا هیچ اتفاقی براشون نیفتاد؟ چرا فقط 2 تا سگی که تو فیسبوک معروف بودن خرم و آتار باید بمیرن؟ چرا تا قبل از این که من با این خانوم دعوام بشه و کار بیخ پیدا بکنه هیچ سگی تو خونه من خون از دماغش نیومد؟ این همه سگ تو خونه من اومد و رفت، همه سعی سالم از تو خونه من رفتن. چرا هیچ اتفاقی برای سگای خودش نیفتاد؟ 1 سال تمام سگای خودش تو این خونه بودن. مگه خونی از دماغ سگای خودش اومد؟ من سم قارچ ریختم. آخه زن حسابی من ملوسم 8 سال تو این خونه داره زندگی میکنه. هر آدمی میدونه که وقتی سگی تو خونه داره تو حیاتش نباید سم بریزه. یه جا گفتی که سم ریختم. تو از کجا فهمیدی سم ریختم؟ مگر اینکه بدونی کی آورده سم ریخته. بعد سم تو حیات من ریخته شده ها، فقط همین 2 نفر خوردن. دنیا نباید بخوره، کاترین نباید بخوره، ملوس نباید بخوره، کارامل نباید بخوره، آرتا با طوله هاش نباید بخورن، آبان نباید بخوره، فقط این 2 تا باید بخورن. همین 2 تا که خیلی معروف بودن باید بخورن. من سگا رو با قلاده و زنجیر میبندم. زمانی که فیلم میخوام بگیرم و عکس میخوام بگیرم این سگا رو باز میکنم، فیلم بازی میکنم. تو حتی رفتارشناسی سگ رو نمیدونی. من اگر سگی رو با قل و زنجیر ببندم و همون لحظه برای عکس گرفتن و فیلم گرفتن باز کنم که همدیگر رو تیکه پاره میکنم. کاترینم و من از تو دهن این سگا میکشم بیرون. من اگر سگی رو بزنم اینجوری با محبت میاد طرف من با دم افراشته یا دمش لای پاش از من فاصله میگیره. آخه اینا رو برو به یه کسی بگو، اینا رو برو یه جایی مطرح بکن که خریدارم داشته باشه. حیا کن، بس کن.